بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا و نبينا محمد وعلى آله و اصحابه اجمعین. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، خدمت همگی شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راه دور در خدمت شما حاضر هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 29 از سوره یونس خواهد بود. با هم گوش جان می‌سپاریم به تلاوت آیه 29 از سوره یونس و بعد از تلاوت این آیه می‌پردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. بله، آیه 29 از سوره یونس. فکفى مد طبیعی است، تمام حروفش از حروف استفاله. فکفى بالله، باز لفظ جلاله هم اینجا حکمش استفاله، یعنی ترقیق هست، نازک تلفظ میشه چون قبلش کسره اومده. شهیدم بیننا، تنوین بعدش با، اینجا حکمش اقلاب یا قلب هست. و اگر دقت کنید در قرآن هر جا که قلب یا اقلاب هست یک میم کوچک بغل اون گذاشته میشه، یعنی به جای اینکه به حساب دو شطره باشه یا به حساب تنوین باشه، تنوین نصب باشه یا جر باشه یا رفع باشه، یکی از اون به حساب حالا یا ضمه یا فتحه یا کسره گذاشته میشه و جای یکی دیگرش یک میم کوچک میذارن. این دلالت بر اینه که اینجا حکمش قلب هست یا اقلاب هست. شهیدم بیننا، شهیدم بیننا، پس اینجا حکمش اقلاب هست. و بینکم این کنا، میم ساکن بعدش همزه، اظهار شفوی. این کنا، نون ساکن بعدش کاف، اخفای حقیقی. کنا، نون تشدیددار به مقدار 2 حرکت غنه داده میشه. عن عبادتکم، عن عبادتکم، اینجا نون ساکن بعدش عین، اظهار حقیقی یا حلقی است. عبادتکم لغافلین، میم ساکن بعدش لام، اظهار شفوی. لغا، غین از حروف استعلاست، غلیظ تلفظ میشه و الف هم تابع غین، غلیظ تلفظ میشه. لغا، لغافلین. لغافلین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 29 از سوره یونس. اما آیه 30 از سوره یونس بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: هنالک تبلو كل نفس ما اسلفت وردوا الى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. بله، آیه 30 از سوره یونس. هنالک، باز اینجا مد طبیعی است. هنالک تبلو، تبلو با اینجا قلقله میخواد چون ساکنه و ما گفتیم حروف قلقله 5 حرف است: قطب و جد، قاف، تا، با، جیم، دال. هرگاه که وسط کلمه بیاد یا آخرش بیاد، اول نمیاد، هرگز اول کلمه سکون نمیاد، پس یا باید وسط باشه یا آخر باشه. وقتی که یکی از این حروف قاف، تا، با، جیم، دال ساکن باشه میگیم اینجا حکمش قلقله هستش. پس هنالک تبلو، تب قلقله گفتیم
عبارت از لغزشی است در مخرج. یعنی انگار احساس میکنی که این حرف 2 بار تکرار میشه. تب تب بب اب نگاه کنید اب، یعنی یک لغزشی به وجود میاد، انگار 2 بار احساس میکنیم. کل نفس ما، کل مد تبعیض، نفس ما تنوین بعدش میم ادغام با غنه. ما اسلفت، اینجا مد جائز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اسلفت تا صفت همس داره. وردوا الی الله، وردوا را اینجا حکمش استعلاست چون ضمه داره. را حکمش استعلاست چون ضمه داره. چون ما گفتیم را 2 حکم داره، یا استعلاست یا ترقیق هست، استفال. اگر ضمه داشته باشه حکمش استعلاست، غلیظ تلفظ میشه. یا فتحه داشته باشه، یا اینکه ساکن باشه قبل ضمه باشه، ساکن باشه قبلش فتحه باشه، یا ساکن باشه قبل ساکن قبل ضمه، یا ساکن باشه قبل ساکن و قبلش فتحه باشه. اینها همه حالاتی است که را در اون تفخیم میشه. تفخیم و ترقیق، یا میگیم استعلا و استفال، یعنی یا غلیظ تلفظ میشه یا نازک. پس اینجا میگیم وارو، واردو، نمیگیم وره، وارو، وارو، نگاه کنید رو. واردو، مدی که در ردو هست مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. الی الله، الی الله، دقت کنید اینجا روی لفظ جلاله. الی الله، لفظ جلاله اینجا حکمش استعلاست، غلیظ تلفظ میشه چون قبلش فتحه اومده، به خلاف هنگامی که قبلش کسره میاد. اونجا میگفتیم فکفا بالله، بالله نمیگیم بالله، بعضی میگن بالله، این اشتباه است. نمیگیم وکفا بالله چون اینجا قبلش کسره اومده، حتما باید نازک تلفظ به لفظ جلاله. پس میگیم وکفا بالله، بالله، ولی اینجا میگیم لفظ الی الله، الی الله. دقت کنید حالات یا حالت زبان در دهان، وقتی که قبل از لفظ جلاله فتحه باشه یا قبلش کسره باشه. بالله الی الله، بالله الی الله، دقت کنید. پس لفظ جلاله در اینجا تفخیم هست. الی الله مولاهم الحق، مولاهم الحق، اینجا باز کل حروف مولاهم مد طبیعی است و باید نازک تلفظ بشه. مولا نمیگیم مولا، بعضی ممکنه لام رو غلیظ تلفظ کنه، اشتباه است. میگیم وردوا الی الله مولاهم الحق، مولا نمیگیم مولا، زبان رو به طرف سقف دهان بالا نمیبریم. مولاهم الحق، الف لام الف لام قمری است. الحق، دقت کنید اینجا اگر روی کلمه الحق بیستیم قاف اینجا قلقله میخواد چون ساکنش کردیم و قاف از حروف استعلاست، باید غلیظ تلفظ بشه. اگر بخوایم عبور بکنیم دیگه حکم قلقله ازش گرفته میشه، چون دیگه حرف اونجا حرف قاف حرکت میگیره. پس میگیم وردوا الی الله مولاهم الحق وضل، حق وضل، به خلاف وقتی توقف میکنیم میگیم الی الله مولاهم الحق، حق. خب وضل، ضاد از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه. عنهم، نون ساکن بعدش های دو چشم اظهار حقیقی یا حلقی. میم ساکن بعدش میم. وضل عنهم ما كانوا، میم ساکن بعدش میم ادغام شفوی، ادغام شفوی. ما نمیگیم ما، ما ها. وضل عنهم ما كانوا، ما كانوا، بعضی میگن وضل عنهم ما كانوا، ما كانوا، نه این اشتباه است. حتما باید اینجا ترقیق لازمه، باید نازک تلفظ بشه. وضل عنهم ما كانوا، ما كانوا يفترون.
ما کانوا همه حروفش مد طبیعی است. یفترون را اینجا حکمش استعلاست چون ضمه داره. یفترون مد عارض السکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. این هم از احکام آیه 30 از سوره یونس. اما آیه 31 از سوره یونس بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل افلا تتقون. بله آیه 31 از سوره یونس. قل قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. قل من یرزقکم نون ساکن بدش یا ادغام با غنه. یرزقکم را اینجا دقت کنید را ساکن قبلش فتحه اومده پس حکمش استعلاء میشه. یکی از حالات به حساب احکام را اینجاست که ساکن قبلش فتح است و اینجا حکمش استعلاء است. قل من یرزقکم نگاه کنید نمیگیم یرزقکم قاف باز از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و میم ساکن بعدش میم ادغام شفوی. من السماء الف لام شمسی است و السما مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. والارض الف لام قمری است. را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاء است. ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. امن یملک میم تشدید دار به مقدار 2 حرکت غنه نمیخواد و ما این گفتیم یک قاعده هست که در کل قرآن هر جایی که نون تشدید دار و میم تشدید دار باشه حکمش به مقدار 2 حرکت غنه داده میشه. اینجا میگیم امن یملکو نون ساکن بعدش یا ادغام با غنه. یملکو میم ساکن بعدش لام اظهار شفوی. السمع الف لام شمسی است. السمع میم ساکن بعدش عین اظهار شفوی. والابصار الف لام قمری است. با اینجا قلقله میخواد چون ساکنه. والابصار صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. الف هم تابع صاد غلیظ و را هم باز حکمش استعلاء میشه. والابصار تمام مثلا صاد الف و را همه حکمش استعلاء است. و من یخرج الحی نون ساکن بشه یا ادغام با غنه. خا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. یخری را اینجا حکمش استفاله ترقیق است نازک تلفظ میشه چون کسره داره. الحی الف لام قمری است اینجا. من المیت باز الف لام قمری است. و یخرج المیت باز خا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و را هم باز حکمش استفاله ترقیق نازک تلفظ میشه چون کسره داره. المیت الف لام قمری است. من الحی باز الف لام قمری است. و من یدبر الامر و من یدبر الامر نون ساکن بشه یا ادغام با غنه. را اینجا حکمش استعلاء چون ضمه داره. یدبر الامر الف لام قمری است. میم ساکن بعدش را اومده حکمش اینجا اظهار شفوی است. یدبر الامر بس الف لام در اول الف لام قمری است. میم ساکن بهش را اظهار شفوی. اینجا دقت کنید اگر ما اینجا توقف بکنیم اگر روی امر میگیم و من یدبر الامر دقت کنید را ساکن کردیم. قبل از را هم باز ساکنه و قبل از میم که ساکنه فتحه اومده پس اینجا حکم را میشه استعلاء. 2 ساکن و بعدش فتحه اومده یا 2 ساکن اگر باشه قبل ضمه باشه باز حکمش استعلاء میشه. ولی اگر را ساکن باشه
قبلش ساکن باشه، قبلش کسره باشه، حکمش استفعال میشه، ترقیق میشه. ولی اینجا در هر دو حالت چه توقف بکنیم چه عبور بکنیم را حکمش استعلام میشه. چون اگر عبور کردیم را خودش فتحه داره، اگر توقف کردیم را ساکن قبلش فتحه اومده، پس میشه استعلام. پس در هر دو حالت میگیم و من یدبر الامر فسیقولون الله. فسیقولون مد تبعیض، قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، لفظ جلاله حکمش استعلاء چون قبلش فتحه اومده. فسیقولون الله. فقل قاف اینجا حکمش استعلاء است، از حروف استعلاء است، غلیظ تلفظ میشه. افلا مد طبیعی است. تتقون قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. تتقون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 31 از سوره یونس. اما آیه 32 از سوره یونس بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. بله، آیه 32 از سوره یونس. فذلكم الله. حالا اونجا قبلا همه به صورت سوالی بود. قل من یرزقکم من السماء ام من یملک السمع و من یخرج الحی من المیت. اینجا میگه فذلکم الله، این خداونده، تمام این کارا از خداوند ساخته است. فذلکم الله. فذلکم مد طبیعی است. الله لفظ جلاله اینجا حکمش استعلاء چون قبل ضمه اومده. فذلکم الله. فذلكم الله ربكم الحق. را حکمش استعلاء چون فتحه داره. الحق الف لام قمری است. قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و اگر اینجا ما توقف بکنیم قاف قلقله میگیره، میگیم فذلكم الله ربكم الحق، میشه قلقله. اگر عبور بکنیم حکم قلقله ازش گرفته میشه، میگیم فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال. فماذا مد طبیعی است. بعد الحق الف لام قمری است و قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. إلا الضلال. الضلال الف لام شمسی است و ضاد از حروف استعلاء است. ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. الا الضلال. الا الضلال. دقت کنید. الا الضلال. ضاد از حروف استعلاء است، غلیظ تلفظ میشه. اگر اینجا میخوایم توقف بکنیم الا الضلال میشه مد عارض للسکون. اگر میخوایم عبور بکنیم دیگه مد عارض للسکون نمیشه، دیگه میشه مد طبیعی. میگیم الا الضلال فانا تصرفون. چون مد عارض للسکون وقتی باشه میشه به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت مد بدیم. مثلا میگیم فماذا بعد الحق الا الضلال. الا الضلال. یا بیشتر بکشیم به مقدار 6 حرکت. ولی وقتی که مد طبیعی میشه عبور میکنیم میگیم فماذا بعد الحق الا الضلال فانا تصرفون. فانا نون تشدید دار 2 حرکت غنه میدیم. تصرفون صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. را هم اینجا حکمش استعلاء چون فتحه داره. تصرفون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 32 از سوره یونس و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این برنامه تون مورد توجه و استفاده شما یاران قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.